سلام بیننده عزیز، امروز میخوایم کوفته هراتی با شما تیار کنم. خوشتان آمد. لایک، کامنت و سابسکرایب یادتان نره. یک عدد پیاز گرفتم، یک عدد کچالو و چند عدد سیر را میکس میکنیم با میکسر. بیننده عزیز، 1 کیلو کوفته را گرفتیم. این حالا مواد که با میکسر میکس کردیم همراهش کات میکنیم. بعد از کات کردن مواد میکسر، 1 قاشق پودر گشنیج، 1 قاشق مرچ و 1 قاشق نمک میکس میکنیم. بعدا کوفته را میکس میکنیم که خوب میکس شود. این نیست مزد رنج من و باغبانیم، پروردمت بنازکی پنشینمت بپای. بعد از میکس کردن سرپوشش را بند کرده بر مدت 20 دقیقه میمانیم. آخر چرا به خاک سیاه می نشانیم. بعد از 20 دقیقه کوفته خود را آماده میکنیم. این نیست مزد رنج من و باغبانیم، این نیست مزد رنج من و باغبانیم. با 100,000 و زخم زبان زنده من است، با 100,000 و زخم زبان زنده من است. گردون گمان نداشت و بهی سخت و جهانیم، گردون گمان نداشت و بهی سخت و جانیم. این نیست مزد رنج من و باغبانیم، این نیست مزد رنج من و باغبانیم. بیننده عزیز، کوفته ما آماده شد. این حال در روغن سرخ میکنیم. ای لیلی عزیز و کسانی ندیدمت، ای لیلی عزیز و کسانی ندیدمت. بازا که در فراق تو مجنون سانیم، بازا که در فراق تو مجنون سانیم. ای شاخ گل که در پی گل چیندگانیم، ای شاخ گل که در پی گل چیندگانیم.
این نیست مزد رنج من و باغبانیم، این نیست مزد رنج من و باغبانیم. بیننده عزیز، بعد از سرخ شدن کوفته موادی که لازم است: یک عدد پیاز، یک عدد مرچ سرخ دلمه، 2 عدد رومی، 1 عدد لیمو و چند عدد مرچ سبز تازه. 1 عدد پیاز را به این شکل توته کرده و در روغن سرخ میکنیم. بعد از آن مرچ سرخ دلمه را به این شکل دوتا کرده همراه پیاز میکس میکنیم. بیننده عزیز، اینال پیاز همراه مرچ دلمه تیار شد. این را در قاب علایده میکشیم. سخن آبی یاکن صبح سخن آبی. بعد از کشیدن پیاز همراه مرچ دلمه 2 عدد باینجان را به میکسر میکس کرده همراه مرچ در بین روغن سرخ میکنیم. بعداً 2 قاشق روب را اضافه کرده و 1 قاشق نمک را اضافه کرده به مدت 5 دقیقه میمانیم که خوب سرخ شود. دوستان جامعه دشمنان باری غمی، دوستان جامعه دشمنان آن وقت تحمل بکش، این وقت تغافل بریز، آن وقت. بعد از سرخ شدن باذنجان را از درون دیگ کشیده و کوفته را با این شکل در درون دیگ میچینیم. یک قطار کوفته یک قدار پیاز و مرچ دلمه سرخ شده، یک قطار کوفته و یک قطار باذنجان را به این شکل دوتا کرده
یک قطار کوفته، شانه به کابل بزن نگهت یک قطار باینجان، یک قطار پیاز سرخ شده همراه دلمه، و در آخر همو باینجان سرخ شده را میندازیم به این شکل. بعدا یک لیمو را اضافه میکنیم. بعد از اضافه کردن لیمو، زعفران را به سر هان ریخته سرپوش دیگ را بند کرده به مدت 20 دقیقه دم میتیم. بیننده عزیز، بعد از 20 دقیقه سرپوش دیگ را باز کرده کوفته امام آماده شده. این حال میکشیم. بیننده عزیز، کوفته ما بسیار خوشمزه به نظر می آید. اگر خواست شما باشد این قسم کوفته تیار کرده نوش جان کنید. بیننده عزیز، لایک، سابسکرایب و کامنت از یاد شما نرود. تشکر.